درود دوستای خوبم، هنگام هستم با آشپزخونه من. خوش اومدید، امیدوارم کلی حالتون خوب باشه. دوستان امروز مدام کنار هم دیگه رشته پلو درست کنیم. یه رشته پلوی ساده با کشمش و خرما میخوام درست کنم، یه غذای لذیذ بدون گوشت، فوق العاده است این غذا. تا آخر ویدیو کنار من باشید. همین اول کارم ویدیو رو لایکش کنید، سابسکرایب بکنم یادتون نره. بریم با هم یه غذای سنتی ایرانی و ساده درست کنیم. دوستان برای درست کردن رشته پلومون، من اینجا 3.5 پیمانه برنج خیس گذاشتم. 3 ساعته که این برنج رو گذاشتم خیس خورده، نمک بهش نزدم، نمک رو بعدم بهش اضافه میکنم. آبم اینجا در حال جوش هستش، من آب برنج رو خالی میکنم و بهتون نشون میدم. آبم جوش اومده. ببین دوستان، یه تیکه چوب دارچین دارم میندازم تو آبی که در حال جوشه، برنجم خالی میکنم توش. حالا من توی این مرحله بهش 3 قاشق چای خوری سرپر نمک اضافه میکنم. حالا از این مرحله اجازه میدیم که برنجمون حدود 6 دقیقه بجوشه. بازم بسته به نوع برنجتون این زمان هست. ما میخوایم یه مقدار زنده باشه توی مرحله‌ای که میخوایم رشته رو بهش اضافه کنیم. حالا من اینجا بهتون رشته رو نشون بدم و بقیه‌اش رو توضیح بدم دوستان. حالا ببینید دوستان، من اینجا رشته پلویی دارم، 2 پیمانه رشته پلویی دارم. با همون پیمانه‌ای که برنجم رو اندازه گرفتم رشته‌ام رو خرد کردم، با همون پیمانه رشته‌امو اندازه‌گیری کردم. حالا این رشته‌ها رو چه زمانی می‌ریزیم؟ اگه برنج شما 8 دقیقه زمان آب کشیش باشه، سر 6 دقیقه که برنج جوشید، برای 2 دقیقه آخر ما این رو اضافه می‌کنیم، رشته‌امون رو اضافه می‌کنیم. الان برنج من به اون مرحله رسیده که بخوام رشته ها رو توش بریزم. میبینید کامل میشکنه، نرم نیستش. 2 دقیقه زودتر، درست سر 6 دقیقه، چون زمان آبکشی نوع برنج من 8 دقیقه هستش. حالا من این رشته ها رو بهش اضافه میکنم. 2 دقیقه دیگه هم با رشته ها میجوشه. ببین دوستان، برنجم به مرحله آبکشی رسید. میبینید رشته ها هم نرم شده توش. این چوب دارچین رو از توش برمیارم. یه موقع آب کشی یا همین الان فرق نمی کنه. حالا برنج آب کشی میکنم و بهتون نشون میدم. برنجم آب کشی کردم دوستان. حالا دیگه میریزم، تا دیگه مورد نظرتون رو بچینید، دیگه میریزمش توی ظرفم. حالا یه مقدار روش دارچین میریزم، کاملا سلیقه‌ای هستش، بخاطر اینکه یه عطر دارچین بگیره. دیگه دمش میذارم، نیم ساعت دیگه روش روغن و کره میدم. ببین دوستان، الان نیم ساعت از دم گذاشتن برنجم گذشته. من برنجمو دمکنی نذاشتم برای قابلمم، چون در قابلمم کیپه. اگه در قابلمتون کیپ نباشه حتما براش دمکنی استفاده کنید. کره و روغنی که دارم آب میکنم، نصف استکان چای خوری روغن مایه هستش، 50-60 گرم هم کره هستش که من الان میذارم حسابی داغ بشه، بعد میدم روی برنجم. حالا دیگه اندازه 1 ربع دقیقه دوستان بعد از این برنجم دم میکشه، طبعا 45 دقیقه تا 50 دقیقه زمان دم کشتن برنجمون هستش. من اینجا حالا موادی که میخوام برای روش استفاده کنم رو آماده میکنم. یه دونه پیاز درشت رو نگینی خرد کردم و یه مقدار روغن تفتش میدم. پیازم رو گذاشتم برای سرخ شدن دوستان. پیاز رو اجازه میدیم که حسابی تفت بخور و کاراملی بشه. میخوایم یه پیاز خیلی خوب سرخ شده داشته باشیم.
پیازم کم کم داره سرخ میشه دوستان. هنوز یه مقدار دیگه من سرخش میکنم که از این بیشتر تفت بخوره. تو این فاصله من خورما آماده کردم. حدود 10 تا دونه خورما رو هستش رو گرفتم و گردو هم آماده کردم. 5 6 تا دونه مغز گردو رو هم آماده کردم که کارشو انجام بدم و بهتون نشون بدم. به پیازم نصف قاشق چای خوری زردچوبه اضافه میکنم. نصف قاشق چای خوری نمک. یه مقدار دیگه خفتش میدم. من اینجا کشمش دارم دوستان. یک لیوان کشمش رو، یک لیوان سرپر. کشمش رو من شستم با آب سرد گذاشتم، حسابی آبش رفته، دارم استفاده میکنم. اندازه یک قاشق مربا خوری بهش کره اضافه میکنم که طعم بهتری بده. حرارتم ملایم هست، زیاد نمیکنم حرارت رو کشمشم بسوزه. گردویی که خرد کرده بودم رو بهش اضافه میکنم. گفتم 5 6 تا دونه گردو دارم. اونم کاملا سلیقه‌ای هستش دوستان. این غذا نه گوشت داره. من داخلش اصلا زعفران هم استفاده نکردم که ببینید بدون زعفرانم چقدر لذیذ میتونیم غذا درست کنیم. حالا من همه اینا رو با هم دیگه تفتش میدم. حدود یه دقیقه دیگه تفت میدم. یه جوری تفت نمیدیم که کشمشمون بسوزه. ولی تفتم بخوره. این موادم آماده شد دوستان. من میرزمش تو ظرف و میذارمش کنار. تو هم مایتابه که کشمشم آماده کرده بودم من زیر قاشق مربا خوری هم کره میریزم. یه قاشق غذا خوری هم روغن مایه. کرم که آب شد 10 تا دونه خرما رو دیدید دوستان، هستش رو گرفتم آماده کرده بودم. به اندازه که دوست دارید، اون کاملا بسته به ذائقه شماست. دوست داشتید کمتر، دوست داشتید بیشتر، برای این میزان میتونید آماده کنید. اونم با حرارت خیلی ملایم تفتش میدم و موقعی که دارم تفتش میدم اندازه یه پنسه هم دارچین اضافه میکنم. خورما هم تفت خورد دوستان. دقت کنید دوستان، خورما هم خیلی زود سرخ میشه، میسوزه در حد یکی دو دقیقه، در حدی که براق بشه واقعا براش کافی هستش. بفرمایید دوستان، اینم یه رشته پلو ساده خوشمزه بدون گوشت با کشمش و خرما و یه تعدیق لواشی خوشمزه. امیدوارم درست کنید و از طعم بی‌نظیرش لذت ببرید، چون واقعا فوق‌العاده است این رشته پلو. من که خودم عاشق رشته پلوام. مرسی که تا آخر ویدیو کنار من بودید. کلی دوستتون دارم. حتما حتما نظراتتون رو کامنت کنید. ویدیو بعد همدیگر رو می‌بینیم.